درود ببیننده عزیز دلم. بچه‌ها ویدیو امروز با تمام ویدیوهایی که تا به امروز گرفتم کاملا فرق داره و بذارید یه داستان خیلی جالب بهتون بگم. من نزدیک به 11 ساله که توی آلمانم، ولی تا به امروز هیچ وقت عید و نوروز جشن نگرفتم و هیچ وقت سفره 7 سین پهن نکردم. ولی خب امسال با همه سالها فرق داره و دلیلش هم یه پارتنر خوب توی زندگی منه به اسم عسل. سلام بچه‌ها، من عسلم. تا به امروز من همیشه پشت صحنه بودم، ولی امروز با مهران تصمیم گرفتیم که من بیام توی ویدیو. من و عسل الان نزدیک به 1 سال و نیمه که با همیم و تصمیم گرفتیم که امسالو عید و نوروز با هم جشن بگیریم. عزیزم الان چه حسی داری اومدی جلو دوربین؟ خیلی سخته واقعا. خجالت میکشه آدم نه؟ آره. ولی کاملا طبیعیه. من اولش همینجوری بودم. آماده ای که امسال یه سفره 7 سین خیلی خفن با هم بچینیم به سلیقه هر دو تامون. آماده ای؟ اوکی. بزن قلشو بریم برای سفره 7 سینمون. بیا. آقا بریم یه خرید سفره، چی میگن سفره عیدی. بچه‌ها من اولش به سفره 7 سین گفتم 7 چین، یعنی از بس من 7 سین جشن نگرفتم که اصلا اسمش هم یادم رفته بود. آخرین عیدی که من یادمه که جشن گرفتم تو ایران بود، دقیقاً 2 هفته قبل از اینکه بیام آلمان. با کل خانواده رفتیم جشن گرفتیم و یه جورایی مثل مراسم شام آخر عیسی مسیح بود. یعنی قشنگ همه دور هم جمع بودیم و 2 هفته بعدش من میدونستم که من دارم میام آلمان و دیگه قراره که یه مدت طولانی خانواده رو نبینم. اولین مسافرتمون افتادم. یادت میاد کجا بود؟ آره، لهستان. اولین جایی که با هم رفتیم لهستان بود. یادش بخیر. تابستون پارسال با هم رفتیم. خیلی خفن بود. بچه‌ها دقیقاً هواش همینجوری بود. آفتابی، خوشگل، زیبا و خیلی بهم حال داد. از اون موقع بعد فکر کنم مسافرت با هم نرفتیم. یعنی هر جایی که من میرفتم کاری بوده و اکثرا دیگه مثلا من تنها میرفتم برای ویدیوها. ولی دیگه با هم قسمت نشد بریم. فقط یه مسافرت با هم رفتیم. نه، سوئد هم رفتیم. راست میگی. یه بارم با هم حتی سوئد رفتیم. و بچه‌ها عسل تو این 1.5 ساله همیشه تو پشت صحنه بوده. تا الان مثلا قسمت نشده بود که بیارمش جلو دوربین و امروز خیلی خوشحالم که بالاخره بعد از 1.5 سال من آوردمش جلو دوربین و داریم با هم یه ویدیو میگیریم، یه ولاگ مشترک. فکرشو می‌کردی هیچ وقت؟ نه. ببرم همیشه میگم من هیچ وقت جلو دوربین نمیام. به خاطر اینکه خجالت میکشم. آره دقیقاً به خاطر اینکه ولی اوکی میشه. من اولش مثلا اولین ویدیوامو بخوای ببینی این خط خجالتی بودم که نگو. مثلا دوربینو میگرفتم تو دستم راست چپو نگاه میکردم ببینم مثلا کسی نگام نکنه، کسی منو نبینه من یوتیوبرم و اینا. بچه‌های عزیز، آقا ما خریدمون هم انجام دادیم. البته تقریبا. آقا ما سبزه گرفتیم. چقدرم خوشگله. و اینجا رو ببینید. بچه‌ها نوشابه زمزم و لیموناد. زمزم بیشتر دوست داشتی یا لیموناد مثلا؟ من لیموناد اصلا نخوردم لیموناد. من فانتا دوست دارم. جدی؟ آره. بچه‌ها زمزم منو یاد کبابی میندازه. واقعا نمیدونم چرا. و اینو ببینید کلوچه نادری. بچه‌ها حال و هوای عیده و واقعا آدم یاد شمال میفته همچین کلوچه‌ای میبینه. من اینو تو لایجان زیاد می‌خوردم. آره بعد مال اون سمتا باشه. بعد ما مثلا اون سمتا میرفتیم یه مغازه‌ای بود همیشه از اونجا خرید می‌کردیم. همه ایرانو میده. عاشقشم بچه‌ها. من عاشق کلوچه نادریم. بچه‌ها اینم از خرید امروزمون. حالا برگردیم خونه تا سفره‌مون رو بچینیم. البته اگه این ترافیک بذاره که ما برسیم خونه. الان دقیقاً نیم ساعته که ما تو این ترافیکیم. انگار عید اومده آلمان. اینجا ترافیک شده. نمیدونم چه خبره. انگار اینا دارن میرن شمال. آقا ما برگشتیم سمت خونه و خودتون ببینید به به عجب سفره 7 سینی. به به آقا واقعا خسته نباشید. بچا همه این زحماتش عسل کشیده. این چیه الان؟ این سماقه؟ بله. این چیه؟ سمنو؟ و چیه؟ خرماست. خرمای نرسیده؟ سنجد. این سنجده. این چیه؟ سرکه. این سمنو. بچا سکه، برنج، سیب، شیرینی. یه سوال الان دارم. شیرینی که اولش شه اینجا چیکار میکنن؟ نمیدونم تو شکمو گذاشتی. آره بچا اینو من گذاشتم که گشنم شد از اینا بخورم. بعد سیر داریم، چمن داریم و این چیه؟ بابا این چمنه دیگه. این کجاش سبزیه؟ سبزی همون چمنه. و به به آقا سفره 7 سین مام آماده است. بعد از 11 سالی که من توی آلمان بودم این واقعا اولین سفره 7 سینی که اینجا تو خونه خودمون چیدیم. و الانم که شما دارید این ویدیو رو میبینید سال تحویل شده و سال جدید رو از همین الان از همینجا به همتون تبریک میگم و امیدوارم که تو این سال جدید موفقیت، شادی، جیب پرپول همه چیز برسه بهتون. و بچه‌ها حتما برای سالتون هدف داشته باشید و
با تلاش سعی کنید که به اون هدفاتون برسید. و امسال ما هم هدف داریم. هدف ما اینه که کانال یوتیوب اونا برسونیم به رنک 1 ایران و تمام تلاش ما امسال میکنم با ساختن ویدیوهای جدید، با ساختن ویدیوهای خلاقانه و ویدیوهای خیلی خفن که ما به این خواستمون هم برسیم. کلی سورپرایز دارم. قراره یه کارایی بکنیم که سال دیگه اگه اینجا وایسادم واقعا به خودم افتخار کنم. و این کانال خودتونه بچه‌ها. شما وقت میذارید ویدیوهای منو تماشا میکنید و منم تمام تلاشمو میکنم که اون وقتی که گذاشتید به هدر نره و یه ویدیویی ببینید که کیفیتش خیلی بالا باشه. و به نظر من این احترامیه که هر یوتیوبری باید به بیننده بذاره. اولین سوالی که ازت دارم اینه که چه حسی داری الان داریم با هم ویدیو میگیریم؟ حس خجالت. جدی؟ آره. از چی؟ بیننده خودمونن. کانال خودته. آره ولی من عادت ندارم به جلو دور. بچه‌ها واقعا کار سختیه و به همین دلیل هم بود که من اصلا تا حالا با هم ویدیو نمیگرفتیم، ولی تو پشت صحنه ویدیوها، مخصوصا ویدیوهایی که تو این خونه میگرفتم، همیشه بوده و کمکم میکرده و دمت هم گرم. واقعا مرسی. بریم سراغ دومین سال. اولین باری که منو دیدی حست به من چی بود؟ من به این گوگلی مظلوم. آره خیلی مظلوم. بازیرم با. ولی حست مثلا چی بود به من؟ گفتم عجب پسر مؤدبیه. بیشتر بگو. بیشتر دیگه. نه دیگه همینو دیگه. همش همین. فقط سر به زیر و مؤدب. خب دیگه خوبه. بابا یکم بیشتر مهربان، خوشتیپ، خوش قیافه. 100%. بچه‌ها اصلا من واقعا ناامید شدم. عزیزم وقتی که تو مؤدبی سر بزیری این بهترین چیزه دیگه. بقیه چیزا تو تازه اون روح منو ندیده بودی. الان به نظرت مؤدب و سر به زیر هستا؟ نه. تو چی؟ ببین اولین باری که من تو رو دیدم گفتم یه دختره سنگین و با خانواده است. خب یعنی واقعا اینو میشد دید ازش و همین باعث شد که مثلا نظرم سمت جلب بشه. البته بیشتر از این هم بودا ولی خب الان نگیم بهتره دیگه. الان دیگه اگه بگم دیگه آره پرو میشه. اگه هیچ محدودیت مالی وجود نداشت و میتونستیم به همه جای دنیا سفر کنیم، ترجیح میدادی کجا بریم؟ ایران. جدی؟ آره. منم واقعا همین الان که داشتم سوال ازت میپرسیدم همین ایران اومد تو ذهنم. ولی خب خیلی دوست دارم مثلا کانادا و آمریکا هم ببینم، ولی برای زندگی نه. برای زندگی به نظرم هیچ جای ایران نمیشه. خب مخصوصا وقتی که محدودیت مالی نداشته باشی. ولی اگه محدودیت مالی داشته باشی بدترین کشور ایرانه. خب ایران وطنه، آدم دلش تنگ میشه، دوست داره بره کشور خودش زندگی کنه. 100%. همه کشور موافقم. خودش راحت تره. بله. سوال بعدی یه سوال خیلی خفنه. تا حالا خوشترین لحظاتی که ما با هم داشتیم چیا بودن؟ خوشترینشون، زیباترینشون، بهترینشون. خیلی چیزا بودن. جدی؟ آره. کدومش مثلا؟ آخه همه روزا که ما با هم بودیم خوب بوده، خوش بوده. دیگه میبینی پسر که اخلاقش خوب باشه، مهربان، جنتلمن، خوشتیپ، حتی این شکمو در نظر نگیرا. این دیگه حالا ببین هر چیز خوبه یه چیز منفی هم داره دیگه. اینو در نظر نگیر. یا یه آرزوی مشترک رو به بیننده ها بگیم. مثلا یه آرزویی که مثلا هم آرزوی من باشه، هم آرزوی تو و مشترک باشه. یکی اینکه بریم ایران زندگی کنیم. واه این که خیلی خوبه. ولی ایران زندگی کردن فکر نکنم بتونیم. چون که من اگه بیام ایران بعد برم سربازی. من در سال بیش از 3 ماه نمیتونم بیام ایران. ولی به غیر از اون یه آرزو مشترک دیگه. اینکه تو همیشه هر روز تلاش میکنی، دوست داری که توی یوتیوب نفر برتر بشی. این آرزوی منم هست برای تو. مرسی عزیزم. بچه‌ها اینم از آرزوی مشترک ما و با امید خدا امسال میرسیم بهش. امسال اگه نشد سال دیگه رو 100% بهش میرسیم. ولی من مطمئنم همین امسال هم بهش میرسیم چون ایده‌ای که داریم خیلی باحاله. آقا اینم بهتون بگم که بچه‌ها من پارسال مثلا درآمدم قطع شده بود توی یوتیوب و واقعا توی بدترین شرایط زندگیم بودم. و تو اون تایم خیلی از دوستایی بودن که حتی پشت منو خالی کردن و اصلا اون شرایط بعد من براشون مهم نبود و من حتی یادم مثلا بعضی وقتا اصلا نمیدونم چجوری من خودم رسوندم به آخر ماه. یعنی خیلی اتفاقات افتاد که شما شاید 1% هم ندونه چه اتفاقایی بوده. ولی خب در کل تنها کسی که همیشه پشت من بوده، مثلا از من حمایت می‌کرد تو اون تایمی که من هیچی نداشتم، تو اون تایمی که مثلا شرایط بد بود، تو اون تایمی که تنها بودم، اصل بودش که همش پشت من بود. و از همینجا ازت تشکر میکنم و واقعا شاید شما برای بار اول باشه که اصل رو میبینید، ولی توی پشت صحنه ویدیو خیلی بهم انرژی داده، خیلی بهم کمک کرده و ازتون میخوام که توی کامنت هم کلی انرژی مثبت بدید بهمون و بازم بهتون میگم که امیدوارم که امسال بهترین سال زندگیتون باشه. و بریم سراغ جمله معروف من. جمله معروف من چیه؟ عشق منید عشق گری. تا یه ویدیو دیگه، بای بای.